به دنبال گیاهان دارویی می‌گردید که با کمک آنها طول آلت تناسلی خود را افزایش دهید؟ امروزه افزایش طول اندام تناسلی با طب سنتی مورد توجه افراد زیادی قرار گرفته است. در این ویدیو از زنیکس تیوی می‌خواهم به بررسی افزایش طول اندام تناسلی با طب سنتی بپردازم. گیاهانی وجود دارند که با تأثیر بر روی هورمون‌های بدن باعث بزرگتر شدن آلت تناسلی می‌شوند. همچنین می‌تواند استحکام آن را بهبود بخشیده و سکس لذت بخشتری را برایتان به ارمغان بیاورد. قبل از شروع به این نکته اشاره می‌کنم که اگر به تازگی با کانال یوتیوب زنیکس تیوی آشنا شدید، حتما کانال ما رو سابسکرایب و زنگوله رو فعال کنید. راه‌های افزایش طول اندام تناسلی با طب سنتی چیست؟ بعضی از افراد اولین فکری که برای بزرگ کردن آلت تناسلیشان به ذهنشان خطور می‌کند، جراحی آلت تناسلی و یا ایمپلنت آلت تناسلی است. اما بهتر است قبل از انجام هر گونه عمل جراحی به اقدامات طبیعی و سنتی روی بیاورید. شما با استفاده از گیاهان دارویی و بعضی از راهکارهای ساده می توانید حجم و اندازه آلت تناسلی خود را افزایش دهید و لذت جنسی بیشتری برای خود و همسرتان به ارمغان بیاورید. 1. افزایش طول اندام تناسلی با طب سنتی با قرص ال-آرژنین. قرص ال-آرژنین عملکردی مشابه ویاگرا در بدن را ایفا می کند و باعث تقویت عملکرد نوع در انسان می شود. این ترکیب یک اسید آمینه است که در تولید پروتئین ها نقش دارد که برخی از این پروتئین ها به یک مولکول شناخته شده به نام مکمل نیتریک اسید تبدیل می شوند. نیتریک اسید بخشی جدایی ناپذیر در گردش خون است، بنابراین به عملکرد بهتر رگ‌های خونی کمک می کند. هنگامی که جریان خون افزایش پیدا می کند، طبیعتاً جریان خون در آلت تناسلی هم افزایش می یابد. در نتیجه باعث افزایش طول و ضخامت آلت تناسلی شما می شود. اگر بیماری قلبی دارید و نیتروگلیسیرین مصرف می کنید، نباید ال-آرژنین را مصرف کنید، زیرا مصرف همزمان این دارو باعث می شود فشار خونتان پایین بیاید. حتما با پزشک خود صحبت کنید. 2. گیاه کارلا. این گیاه فواید زیادی برای دستگاه تناسلی مردان و رفع اختلالات جنسیشان دارد. این گیاه در طب سنتی چینی به دلیل خاصیت ضد ویروسی و ضد باکتریایی آن مورد استفاده قرار می‌گیرد. این گیاه همچنین برای بهبود ایمنی و جوانسازی ارگان‌های بدن که از دیابت پیشگیری می‌کنند مفید است. 3. گیاه باتیا سوپربا. استفاده از این گیاه یک روش مؤثر افزایش طول اندام تناسلی با طب سنتی میباشد. بومی‌های تایلند از این گیاه برای افزایش میل جنسی، قدرت جنسی، استقامت، نعوذ طولانی‌تر و سخت‌تر استفاده می‌کنند. 4. افزایش طول اندام تناسلی با طب سنتی با قارچ کوردایسپس. این قارچ کوچک که بیشتر در تبت رشد می‌کند، شکلی شبیه به کرم دارد و به افراد مبتلا به ناتوانی جنسی کمک زیادی می‌کند. از عصاره این گیاه میتوان برای درمان اختلال نعوذ و افزایش میل جنسی استفاده کرد. اگر دچار عارضه کم تحرکی اسپرم هستید، میتوانید از این گیاه به منظور افزایش تحرک اسپرمتان کمک بگیرید. نکته قابل توجه این است که این قارچ با تأثیر گذاشتن بر روی گردش خون باعث ترشح تستوسترون بیشتری شده و افزایش طول اندام تناسلی را برایتان به ارمغان خواهد آورد. کلب یا بلدر راک.
کلپ یا همان بلد راک بیشتر در سواحل اقیانوس اطلس و آرام می‌روید. این گیاه غنی از منیزیم، پتاسیم، کلسیم و یود بوده و در نتیجه به بیماران مبتلا به اختلالات تیروئید، کلسترول بالا، چاقی و کاهش خستگی کمک می‌کند. همچنین دارای خواص ضد باکتریایی است. مطالعات نشان می‌دهد که مصرف خوراکی این گیاه باعث تولید هورمون‌های جنسی می‌شود که به بهبود نعوذ، سلامت جنسی و افزایش اندازه آلت تناسلی کمک می‌کند. علف اپیدیوم. پزشکان و متخصصان گیاهی از این گیاه برای درمان اختلال نعوذ استفاده می‌کنند. هنگامی که این گیاه به همراه گیاهان دارویی دیگر مورد استفاده قرار می‌گیرد، به طور مؤثر در افزایش رشد آلت تناسلی عمل می‌کند. این گیاه به طور کارآمد می‌تواند اختلال نعوذ در مردان را درمان کرده و با افزایش جریان خون به بزرگ شدن آلت تناسلی کمک می‌کند. 7. تونکات علی یا پاساک بومی با نام علمی یوریکوما لانگیفولیا. گیاه تونکات علی در تمام محصولاتی که برای افزایش طول اندام تناسلی با طب سنتی می‌خرید وجود دارد. این گیاه که در منطقه جنوبی کشورهای آسیایی می‌روید، باعث بزرگ شدن آلت تناسلی می‌شود. برخی از کارشناسان ادعا می‌کنند که این گیاه با افزایش هورمون رشد مردانه عمل می‌کند، اما این واقعیت از طریق تحقیق علمی اثبات نشده است. برخی از نتایج به دست آمده ثابت کردند که این گیاه می‌تواند تولید استروژن را متوقف کند. در نتیجه این عامل ممکن است به افزایش سطح هورمون رشد مردان منجر شود. نه تنها از این گیاه به منظور افزایش طول اندام تناسلی با طب سنتی می توانید استفاده کنید، بلکه در بهبود باربری و نعوذ بهتر هم مؤثر است. 8. افزایش طول اندام تناسلی با طب سنتی با کهندار یا جینکو. از این گیاه برای تولید مکمل‌های عالی استفاده می شود، زیرا دارای مواد طبیعی مؤثر و غنی می باشد. اگر مردان برای مدتی از این گیاه استفاده کنند، می توانند به هدف خود، یعنی افزایش طول اندام تناسلی با طب سنتی دست پیدا کنند. این گیاه باعث افزایش انرژی در مردان شده و میل جنسی در آنها را افزایش می دهد. نکته: اگر به بیماری‌های عروقی خونی مبتلا هستید، از این گیاه استفاده نکنید مگر زیر نظر پزشک. 9. گیاه گوزن. این گیاه برای افزایش رشد آلت تناسلی مردان بسیار مؤثر بوده و جریان خون بیشتری را به سمت آلت تناسلی هدایت می کند. 10. گیاه خارخاسک. مواد شیمیایی فعالی به نام پروتودیایسان در خارخاسک وجود دارد که می تواند سطح هورمون آندروژنیک و یا تستوسترون را افزایش داده و در نتیجه باعث افزایش میل جنسی گردد. این گیاه باعث افزایش اندازه آلت تناسلی می شود و اگر شما ورزش‌های بزرگ کننده آلت تناسلی را هم انجام دهید، این گیاه می تواند به ترمیم بافت‌های آسیب دیده هم کمک کند. ضمن اینکه در روند افزایش اندازه اندام تناسلی به طور سنتی هم کمک کننده است. 11. مصرف هندوانه. هندوانه دارای خاصیت‌های ویژه‌ای است که به بزرگ شدن آلت تناسلی کمک می‌کند. با وجود اسید آمینه‌ای به نام سیترولیناست که در بدن به آرژنین تبدیل می‌شود، عروق خونی منقبض شده و به حجیم‌تر شدن آلت تناسلی می‌انجامد. معجونی گیاهی برای افزایش طول اندام تناسلی با طب سنتی: 10 گرم تخم کاهو، 20 گرم گل کتیرا، 10 گرم گلنار، 10 گرم بلوط. طرز تهیه: موادی که گفته شد رو بعد از آسیاب به خوبی بجوشونید تا محلول غلیظی به دست بیاد.
روزی 3 مرتبه مقدار کمی از این معجون رو مصرف کنید. افزایش طول اندام تناسلی با روغن‌های گیاهی. یکی از روغن‌های گیاهی که برای افزایش طول اندام تناسلی با طب سنتی مورد استفاده قرار می‌گیرد، روغن خراتین است. سالیان سال است که از روغن خراتین برای بزرگ کردن اندام‌های کوچک مثل پستان یا آلت تناسلی استفاده می‌شود. مواردی که برای بزرگ کردن آنها میتوان از روغن خراتین کمک گرفت شامل سینه، لب، باسن، گونه ها و اندام تناسلی آقایان می باشد. معایب روغن خراتین: ایجاد جوش، طول درمان متفاوت در افراد. مزایای این روغن: پوست را شفاف می کند، چین و چروک را رفع می کند، چروک بعد از زایمان را از بین میبرد. بهبود دردهای مفصلی، روماتیسمی و کمردرد. بزرگ کردن آلت تناسلی و دیگر اندامهای بدن. نحوه مصرف روغن خراتین برای بزرگ کردن آلت تناسلی: ماساژ دادن محل مورد نظر به مدت 1 دقیقه یا گرم کردن موضع با حوله گرم. مالیدن روغن خراتین به محل مورد نظر و ماساژ دادن به مدت 2 دقیقه. تکرار این مراحل 2 بار در روز. 2 تا 3 ماه این درمان را ادامه دهید. برای استفاده تمام گیاهانی که در این ویدیو از زنیکس تیوی ذکر شد، می توانید یا از جوشانده آن استفاده کنید و یا پودر آن را خریداری کرده و مصرف کنید. لازم به ذکر است در صورتی که دچار بیماری خاصی مثل بیماری قلبی، فشار خون و غیره هستید، قبل از مصرف هر کدام از این گیاهان با پزشک خود صحبت کنید. کانال یوتیوب زنیکس تیوی رو سابسکرایب کنید و با ما همراه باشید.